ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салому дуруд ба ҳамаи дӯстон, тамошобинони азиз, падарону модарони гиромӣ. Умедворам ки ҳамагӣ хубу саломат ҳастед. Чанд дақиқа мо дер кардем, узри худро мерасонем бо сабабҳои техникӣ. Иншоалло ки ҳамаш хуб аст. Умедворам хонаводаи шумо низ ҳама тинҷу орумӣ осудагӣ бошад. Хуш, ман Салим Султонзода ҳастам ва барномаи имрӯзии мо, яъне рӯзи шанбе 60 дақиқа марбут و با موضوعهای داغ، موضوعهایی که بالای آنها ما باید تحلیل‌های سیاسی کنیم، تحلیل کنیم، صحبت کنیم. دایر به این موضوعها این برنامه گذرانده می شود. این برنامه هم نام دارد 60 دقیقه. ما در اول در ابتدای برنامه را با نام 60 دقیقه آغاز کردیم چون دوام 60 دقیقه آن را به آخر می رساندیم. لیکن بعضا می شود که ما از 60 دقیقه می گذریم. فرضاً 10 دقیقه 20 دقیقه. از همین خاطر ما دیگر نام برنامه را نخواستیم عوض کنیم، گفتیم 60 دقیقه پلوس. یا این طرف یا این طرف، یا که همین درست آمد 60 دقیقه نشد، دیگر 60 دقیقه پلوس. دوستان عزیز، از ابتدای برنامه من گفتنیم که عبور شدن را فراموش نکنید. ما هر هفته روز شنبه در مهمانی شما خواهیم بود در کانالی که مربوط به پیمان ملی تویستان است. کانال یوتیوبی ما نام دارد پیمان لایف. عبور شدن را، فکر و نظرهای خود را نوشتن را هیچگاه فراموش نکنید. این البته به فایده کار است. از این لایک گذاشتن شما یا شرح نوشتن شما ما و خود شما هم دو فایده به دست میگیریم. یکمش فایده این است که از نظرهای شما، از اندیشه های شما ما معلومات میگیریم که تماشابین در چی نظر است، در چی اندیشه است و آن را حرکت میکنیم که بین خود تحلیل کنیم و بالای عموم موضوعهایی که شما برای ما پیشنهاد میکنید صحبت کرده باشیم. و دومش آن لایک میگذارید، آن مثال کامنت های شما میگذارید، سبب میشود یک تماشابین بسیارتر شود. همین الگوریتم یوتیوب خودش همین خیلی از وقتی که شرح و لایک ها بسیار شد، آن را به تماشابین بیشتر پیشنهاد میکنه تا آنها تماشا کنند. همین است آنچه که در ابتدا میخواستم گویم. حالا برنامه را شروع میکنیم. موضوع امروزی ما همین هست که این هفته چطور که به همه ما شما معلوم است امام رحمان یک دیکتاتور تاجیک سفر کرد به اتحاد اروپا و آن هم باشد به ایتالیا، به واتیکان، به شهر روم و پایتخت این کشور. خوش، در این راستا پیمان ملی تویستان چیکار کرد؟ یعنی مخالفان، یکی از همون مخالفان یعنی پیمان ملی تویستان وقتی که امام رحمان خودش به اروپا آمد چیکار کردن؟ چیکار باید میکردن، چیکار کردن و نتیجه این کرده ها چیش میتهد؟ درباره همین صحبت خواهیم کرد. و طبیعی است که تماشابین هم شهروندان تاجیکستان هم که در داخلن یا در خارجن، خواه مخالف باشن خواه طرفدار باشن، در اینجا سوال میگذارن که خب مخالفان هستن، مخالفان که میگه ما مخالف امام رحمان هستیم، مخالف سیاست رحمان هستیم و همه وقت ضد امام رحمان، مثال ضد سیاست‌هایش، کمبودی‌هایش تنقید میکنن، حرفایشان رو میگن. حالا که خود امام رحمان به اروپا رفت و مخالفان چیکار کردن؟ در گذشته ما میدونیم که در سفر آخرینش در برلین یک گروه مخالفان تظاهرات کردند، در میدان مثال مردم را جمع کردند، حرف و نطقشان را گفتند. یک گروه دیگر در کوچه رحمان را با تخم پیشاز گرفتند و این یک سنساسیون شد در فضای مجازی، عموما در رسانه ها و در همه جا. تا امروز وقتی که سفر امام رحمان را به اروپا را رسانه ها یادآوری میکنند، مثال مینویسند حتما که درباره اون تخم نیز اشاره میشود، اشاره میکنند که رحمان با تخم در برلین مثال مهمانداری کرده شد و در برابر رئیس جمهوری آسیای مرکزی که همراه امام رحمان به برلین رفته بودند، این ضربه تخم یک ضربه سخت جانکاهی بود که از جانب برادران گروه 24 زده شد و این ضربه میتوان گفت که یک همون سلطنتی که رحمان رو گردی خودش ساخته بود و خودش همچون یک خصوصیت داده بود، آن را زد، شکست، میده کرد و رحمان در نظر عام، در نزد دیگر رئیس جمهوران، در نزد ملت و مردم به یک صفر برابر شد.
همین از بهای رحمانوف حالا برابر یک تخم بود است تمامی سلطنت. خب این دفعه وقتی که میخواد با روم بیاید، با ایتالیا بیاید، یک ماه پیشتر، یک ماه زیادتر تمام شاخه های حکومت، تمام امنیت های شهر و ناحیه ها در یک چی بودن، در یک حرکت افتادن که چیکار کنیم که همین تخم در این دفعه تکرار نشود، قضیه تخم بالای رحمانوف تکرار نشود. رحمانوف که دیگر اروپا آمدن نمیتونه. این سفرها البته 6 ماه پیش، حتی 1 سال پیش به نقشه گرفته می شود که یک رئیس جمهور با مهمانی رئیس جمهوری دیگر بیاد یا با یک کشور دیگر سفر کاری انجام دهد. البته رحمانوف میدونه که در اروپا او یک مخالفان سرسخت دارد که او رو در همه جا پیگیری خواهند کرد و در همین راستا به تمام وزیرانش، علل خصوص وزیران امنیتیش مثل کمیته دولت امنیتی ملی و وزارت کارهای داخله سپارش میدهد که تا این سفر او را به خطری سفر او را تامین کنند. واقعا این یک مسئولیت سنگین را بالای امنیتیات بار کردن و امنیتیات در نوبت خود به شهر و ناحیه ها و راهبران شعبه ها سپارش دادن تا بالای خانواده مخالفین فشار بیاره تا مخالفین به میدان نبرند. علل خصوص به تمام مخالفانی که حالا مثال ما میخوایم به افیر دعوت کنیم. یکی مثال من میتونم از خودم نام برم که حالا مثال در خود همون ناحیه که در اقامت دارم، فرزند ظفرآباد، امنیتی های ناحیه رفتم بالای دادران ما، خانواده ما فشار تضییق تا من بر روم نروم. خب اما واقعا چنین شد که من بر روم رفتن نتوانستم و دیگر دوستانم، اما این یک میتوان گفت که تاکتیک پیمان نیست هم بود و امیدوارم که این کارها به ثمر خواهد داشته باشد. البته رفتم بر روم برای مخالفان یک واقعا برآمد کردن ضد امام رحمان این شرف است، واقعا شرف است که روی در میدان برای و صدای مردم رو به جهانیان رسانی بگیری که امام رحمان دیکتاتور، این شرف است، این رو من اعتراف میکنم. سبب نرفتن ما هم در اظهارات پیمان که ما گفتیم بعدا در رسانه‌ها خبر دادیم که پیمان ملی تویستان از تمام اعضایان، جانبداران و هوادارانش دعوت کرد هر کسی که اقتدار و توانایی داشته باشد میتواند بر روم داوطلبانه با خواهش خودش سفر کند. برای چی ما گفتیم داوطلبانه و با خواهش خودش؟ چون که نگاه کنید دوستان، فرضاً از یک ویلنوس برای یک روم آمدن و گشت رفتن خزینه قریب 800 یورو را طلب میکنه. برای یک نفر رفتن آمدن ریم، مثال در مهمانخانه بودن یا در یگان هاستل بودن، برگشت سفر کردن همین خیلی، یا فرد از پاریس یا که از دیگر شهرها. این چنین درست است که اینجا میشود گفت اگر 20 نفر حداقل رفته تواند، اما ما تصمیم رو دیگر گرفتیم. ما ستاد تشکیل شد و ستاد تصمیم گرفت که در تمام شهر و کشورهای اتحادیه اروپا در نزد کنسولگری خود ایتالیا تظاهرات کنیم. این نتیجه ثمرش بیشتر از آن است که در نزد حکومت ایتالیا میریم تظاهرات کنیم. برای چی؟ وقتی که در نزد خود حکومت میریم تظاهرات میکنید و اظهارات را به حکومتدار ایتالیا میرسانی، او یک تظاهرات و یک نامه میشود. اما وقتی که در تمام شهرها و کشورهای اروپایی که در آنجا کنسولگری های ایتالیا هست آنجا میروی تظاهرات میکنی و بیانیه و اظهارات را به آنها تسلیم میکنی، این 1 2 3 4 5 6 7 جمع میشود و وقتی که اینها جمع شد اینها نتیجه خود را انشاءالله که خواهند رساند. و در برابر این واقعا دوستان هستن، برادران هستن که حالا در روم سفر کردن و خیلی امیدوارم که آنها به مقصد و مراد خود خواهند رسید. همین است دوستان برنامه امروزی ما. من در کوتاه گذاشتم. اکنون پیمان ملی چیکار کرد؟ یکی از کارهایی که اولین کاری که پیمان ملی تویستان کرد این اظهارات را نشر کرد. اظهارات یعنی سخن رسمی همین ائتلاف، آن را نشر کرد و با واسطه مثال دپارتمنت کارهای خارجه و تمام حکومتداران ایتالیا و دیگر سازمان‌های اتحادیه اروپا که با سیاست سرکار دارند به آنها رسانیده شد. و حالا امروز من در برنامه چند مهمان دارم. اگر کسی در استودیو باشد
کارمندان تکنیکی آنها رو میتونن وارد استودیو کنن. ما تا ببینیم که کیا حالا هست. ما البته در اینجا دعوت کردیم برادران را از لیتوا و دیدی سازید من برادر ما الهام جان یعقوبوف و دیگر ما دعوت کردیم برادران از لهستان، از آلمان. هر کسی که وارد شد، هر کسی که در استودیو آمد به گروه تکنیکی میتونن آنها را به ممانعت به همین افیر دعوت کنن. اکو الهام جان سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب و سلامت هستید. الحمدلله سلامت باشید سلیم جان. خوب هستیم. امیدوارم که تماشاگران هم خوب است. انشاءالله که تماشاگران ها خوب هستند. تماشاگران ها دیگر حاضر به بهار برآمدن، از زمستان، از اون سردی ها، از اون بی‌برقی ها کمی باشد هم آسوده و در راحت هم. همین برای ما خرسند کننده است. وقتی که همین هوا گرم میشه شخصا من خودم کمتر دلم خرسند میشه از برای تاجیکستانی ها، چون که آنها از همون دود تپک و بشره تپک کمتر خلاص میشوند. به هر حال همین از خرسندی آور است. امیدوارم خوب سلامت باشید. خب اکای گرامی، امیدوارم که همون روزایی که امام رحمان پایش به اروپا رسید، اولین شده در همین کشورهای اتحاد اروپا دوستان ما در ویلنیوس تظاهرات برگزار کردند و چخیل که ما دیدیم همون روزها بود. حتی بعضی شوخی کردن که پای نحسی رحمانوف مثلا به اروپا رسید و بهاری تابستانی که گرم شده بود، یعنی که گرمی بود تا 21-22 درجه، یک بار سردی آمد و برف آمد و خنکی آمد. یعنی بعضی با شوخی این مردم هم میگفت که همون شب روزی که رحمانوف آمد خنکی واقعا خیلی سرد شده بود. بله هر یک کار حکمت دارد. امیدواریم که این کار همش به حکمت نیست. خوش، من چی گفتنی من حالا میخواستم از شما پرسم که شما همچون یک مسئول پیمان ملی تاجیکستان عموما همین سفر امام رحمان رو به اتحاد اروپا از نقطه نظر شما چی است؟ این سفر به کدام خاطر انجام داده شد و عموما درباره همین سفر رحمان رو کوتاه گفته میگذارید که نظر خودتان رو برای چی عیناً ایتالیا آمد و مقصدش چی بود؟ اصلا ایتالیا آمدنش در همین طول فعالیت رئیس جمهوریش اگر بگوییم که 32 سال بیش از 30 سال رئیس جمهوری تاجیکستان است و بار اول است که به کشور ایتالیا می آید و سبب اساسیش البته برای رحمانوف خیلی مهم است که شخصیت خودش را در داخل تاجیکستان تبلیغ کند، چون واقعا همه میدونند که رحمانوف دیکتاتور است. رحمانوف واقعا تمام سازمان های بین الملل این رو سالها است که می نویسد که رحمانوف به یک سرکوبگر، به یک انسانی است که تمام حقوق های شهروندان تاجیکستان رو پایمال میکند و از همین جهت رحمانوف میخواهد که خودش را در داخل تاجیکستان و بیرون از هم تبلیغ کند. اما در همین رفتی سفر ما هم دیدیم که ببینید که در این سمت هیچ کاری برای مردم تاجیکستان انجام نشده است. همگی اگر 7 سند و 2 سازشنامه به تصویب رسیده باشد، این هم سازشنامه به خاطر همکاری امنیتی ضد تروریسم اکستریمیسم است که واقعا حالا همین حرفا، یعنی که مبارزه با تروریسم اکستریمیسم در اتحاد اروپا در تمام جهان حالا یک به نقطه بالا رسیده است و خیلی مهم است. هر جا که می رود کشورها بین خود این چیز را سازشنامه می بندد. و دوم این است که بین ایتالیا و تاجیکستان روادید، یعنی ویزا بین شخص های دیپلماتی از بین برده شد که این یک چیزی ناچیز است. بسیاری از کشورها به این سازشنامه هم این کارها انجام می شود. اگر برای مردم روابط را به مثلا به شهروندان تاجیکستان ویزا را بیکار میکردند و برای مهاجران می آمد در ایتالیا کار میکرد، ما اینجا یک نتیجه مثبت و نتیجه خوبی رحمانوف ارزیابی میکردم و خودم اولین شخصی بودم که این به این کار تعریف و تفسیر میبخشیدم، چون که ما تاجیکستان که جای کار ندارد، مردم خیلی مشکلات های زیاد دارد، در روسیه کار میکنند با یک عذاب و درد و رنج و دیده ایستادیم که حتی مسکو روسیه چگونه مهاجران را عذاب میدهند و وارد کرد، حتی به وارد شدن مانع رسانده ایستاده است در این شب و روزها. اگر میتوانست رحمانوف
با این کشور ایتالیا همه جانبه همکاری میکرد و این روابط رو یعنی ویزا رو بیکار میکرد و مهاجران رو به همین سمت اگر می آورد که ما هم خیلی میخواستیم که مهاجران ما در این جا که واقعا اروپا جای حقوق انسان رو پایمال نمیکنند احترام میگذارند و از روسیه به اینجا میکشونید. این اولین نفر من بودم که این رو توصیف میکردم، تعریف میکردم و این رو به همه جا نشر و پخش میکردیم و یک از سمت‌های مثبت رحمانوف ارزیابی میکردیم. اما ببینید که رحمانوف این رو کار نکرد. رحمانوف همگی همون سازشنامه‌ای که رسما در همه جاها رادیکالش که اگر بگوییم این کارها انجام میشد همین کار رو انجام داد و یک سندهای بس که برای تاجیکستان برای خود مردم تاجیکستان تقریبا هیچ دخل ندارد. اما رحمانوف چرا دعوت شد؟ رحمانوف خیلی کوشش میکند که به کشور اروپا بیاید و خیلی گفتیم اولی مقصدش این است که در داخل و بیرون شخصی رحمانوف تبلیغ شود. دوم این است که رحمانوف یک بازیگری خیلی در این 30 سال یک بازیگری خیلی ماهرتر شده است و چون افغانستان با تاجیکستان هم سرحد است، زیاده از 1400 کیلومتر ما سرحد با افغانستان داریم و تاجیکستان یگانه کشوری است که جبهه مقاومت رو ضد افغانستان، ضد امروزه رژیم افغانستان، ضد طالبان دستگیری میکند گویا که رسما و احمد شاه مسعود و جبهه مقاومت را و کشورهای اروپایی هم مثل ایتالیا، فرانسه و دیگر کشورها که جانبداری بعضا از جبهه مقاومت میکند و با طالبان که همکاری زیست ندارد، از همین جهت و خطر داعش که از جانب افغانستان هست، همین مسئله هست که امروز تاجیکستان رو یعنی خود رحمانوف رو هم به اروپا دعوت میکنند تا که چخیلی که خود رحمانوف هم در بعضی موضوع میگوید که ما رو دعوت میکنند تا که اینفرماسیون رو از ما کچات کنند. مثل همین گپو رو در وقتی که در یکی از وقوعه ها گفته است، یعنی برای واقعا کاملتر اخبار رو گرفتن از خود مرزهای افغانستان، از خود سازمان طالبان و داعش و خراسان، رحمانوف را هم در همین کشورهای اتحاد اروپا دعوت میکنند و بعد این است که خود ایتالیا هم به یکی از پروژه های بهترین یا پروژه که سرمایه گذاری خیلی بالاتر یا ارزشترش قیمتتر است، این پروژه راغون است که خود ایتالیا این رو دستگیری میکند و سرمایه گذاری کرده ایستاده است. به خاطر همین هم خود رحمانوف رو دعوت کردند و ما در هفته واقعا هم دیدیم که در اونجا یک سازمانی با نفوذ بین المللی اقتصادی در اونجا برای تشکیل کارهای تجارتی بین ایتالیا و دیگر کشورهای اتحادیه اروپا و تاجیکستان یک همین برنامه همین پروژه هم در اونجا انجام شد. یعنی این هدفهایی بود که با همین هدفها رحمانوف دعوت شده است و اما چه خیلی گفتیم رحمانوف از این استفاده نبرد. استفاده اون همین شد که برای تبلیغ شخصیت او در داخل کشور بیشتر است که ما چه خیلی که دیدیم در این 4 روزه که از 22 اپریل تا 26 اپریل یعنی 4 روز در ایتالیا بود، خیلی در داخل توصیف و تعریف شده است و خیلی که شما هم گفتید واقعا سفر رحمانوف برای پیمان ملی تاجیکستان یک چیز عادی است. این چیز رو ما همچون عادی یک به طرز عادی قبول کردیم، اگرچند که برای ما از داخل تاجیکستان هم خبر داده بودند و اصلا ما نمیدونستیم که به ایتالیا می آید، اما خودشان مثلا خویشاوندان ما و شما و دیگر مخالفان رو که دعوت کردن زیر شکنجه و زیر تهدید گرفتار کردن و گفتند که فرزندان شما یا نزدیکان شما به سفر رحمانوف ممنوعیت ایجاد نکند، یعنی که به ایتالیا سفر دارد. ما بیشتر از تاجیکستان این خبرها رو شنیده بودیم تقریبا ماه‌های اولی ماه مارس، اگرچه از اون تیار دیدیم و چنین تصمیم هم گرفته شد که به ایتالیا سفر نکنیم، برعکس در نزد سفارتخانه و کنسولگری و کورپس های دیپلماتی ایتالیا که در کشورهای اتحادیه اروپا هست در آنجا تظاهرات برگزار بکنیم. بسیار خوب آقای الهام جان، موضوع خیلی مفصل
نقد کرده دارید، همچنین هم یکی از راهبران پیمان ملی توسعه و هم یکی از فعالان سیاسی. تحلیلتون خیلی خوب بود. اکنون حاضر یک لطفا میگفتید که در همون برای گذراندن تظاهرات چه برگزار شد، ولی ما در عکس‌ها دیدیم که یکی از نماینده های کنسول سفارتخانه هم نزدتان برآمد است. همراه خصوصا خواهش میکردم که کمتر نقل کرده میدادید که چه گذشت و من چه شد تشکیلش اجازه دادن ندادن برای برگزار کردن. مرحمت. بله، خیلی که شما هم در اول حرفتون گفتید و من هم تاکیداً این رو گفتم، پیمان ملی تاجیکستان چندین جلسه برگزار کرد برای آمادگی از اول به سفر امام رحمان و بعد هم تصمیم گرفته شد که در نزد سفارتخانه های ایتالیا در کشورهای اتحادیه اروپا گرد همایی و پیکت های اعتراضی برگزار کنیم و اولین شده روز 22 اپریل نمایندگی پیمان ملی تاجیکستان در کشور لیتوا شهر ویلنوس که الان رهبریتش رو من به دوش دارم برگزار کردیم روز 22 اپریل بعد از ظهر. یعنی طبق برنامه پیمان ملی تاجیکستان که اعتراض خود را به نمایندگان این کورپس دیپلماتی برسانیم تا اعتراض ما رو، حرف ما رو، ناراضگی ما رو به حکومت ایتالیا با واسطه همین نمایندگان سفارتخانه ایتالیا برسانیم. وقتی که ما تظاهرات برگزار کردیم با بیش از 10 نفر از شهروندان تاجیکستان که مقیم این کشور لیتوا هستند و در شهر ویلنوس زندگی دارند، ما هم اعتراض کردیم و این اعتراض ها هم در واسطه اخبار عامه انعکاس یافت و در اونجا هم با آنلاین برنامه هم برگزار شد. وقتی که ما این تظاهرات رو برگزار کردیم و پلاکت ها در دست بود، نماینده سفارتخانه ایتالیا که اصلا ما خواستیم که اول اعتراض رو برسانیم و در نزد یکی از اتاقاش صحبت کنیم، آنها دیدن که ما اعتراض داریم، خودشان نزد ما آمدند خوشبختانه و کمتر حرفای ما رو گوش کردند. اگرچه بعضی با زبان تاجیکی البته آنها نمیفهمند و بعدا پرسیدند که ما این خبر رو میدونستیم که نماینده تاجیکستان یعنی که دیاسپوری تاجیک ها در اینجا اعتراض میکند، ولی هدف رو نمیدونستیم. الان برای ما هدف رو بفهمونید. ما بعدا هم اظهارات پیمان ملی تاجیکستان را برای اینها اهدا کردیم بدادیم و بعدا اعتراض خودمان را به خاطر آنه که رحمانوف در کشور شما در ایتالیا هست که روز 23 اپریل بعد از این تظاهرات ما، یعنی بعدا پگاه با سروزیر شما با رئیس جمهور ایتالیا صحبت میکند، ما اعتراض آن داریم، ناراضگی از آن داریم که کشور ایتالیا همچنین یک کشور دموکراتی، همچنین کشور آزاد، همچنین کشوری که حقوق انسان ارزش عالی دارد، چنین یک دیکتاتور، یک رئیس جمهوری که 32 سال این جانب مردم را درد میدهد، رنج میدهد، عذاب میدهد، با ظلم، با یک دست پولادین، با مشت پولادین مردم را اداره میکند و به مردم شانس و شرایط نمیدهد که مردم پیشرفت داشته باشد، مردم یک زندگی خوب داشته باشد. تمام تاجیکستان رو با اولاد و خویش و فرزندانش تقسیم کرده است که امروز دخترش رئیس دستگاه پرزیدنت، فرزندش رئیس شهر دوشنبه پایتخت است. خلاصه آن تمام حادثه هایی که در تاجیکستان هست، یعنی سیاستی که امروز رحمانوف پیاده کرده در تاجیکستان، اون رو گفتیم در طول 5-6 دقیقه و اون فهمید که واقعا اون رئیس جمهوری ما دیکتاتور است و یک انسانی که با این قتل و ظلم و با این ناپاکی ها کشور را اداره میکند به کشور ایتالیا سفر داشته است. اون اصلا خبر نداشته است که همین رحمانوف 32 سال این جانب گفت افسوس که چنین بوده است و حتما وعده داد. برای من خیلی جالب است که در تمام تظاهرات هایی که ما پیشتر هم میکردیم، هیچ مثل از نمایندگان کورپس های دیپلماتی یا سازمان های بین المللی که ما در نزد سازمان امنیت و همکاری اروپا هم اعتراض کردیم، هیچ کس وعده نمیداد که این حرف شما رو به همون جای داخل برسونه، ولی که اون وعده داد برای ما که ما حتما حرف شما رو به وزارت کارهای خارجی، وزارت
وزارت کارهای خارجی کشور ایتالیا این حرفا رو میرسونیم. حتما همین بگو و اظهارات پیمان ملی تاجیکستان هم طریق پست الکترونیک به ما فرستانید. باز بار دیگر ما این اظهارات پیمان ملی تاجیکستان رو به نمایندگان حکومت ایتالیا میفرستیم و حتما همون روز ما حتی با زبان ایتالیایی که ترجمهش آماده شده بود با واسطه ای پست الکترونی به کورپس دیپلماتی ایتالیا در شهر ویلنیوس فرستادیم و آنها جواب دادند که این چیزها رو گرفتند و حتما آن رو به مسئولین خواهند فرستاد. همین بود سلیم جان. بهترین سلامت باشید. یعنی معلوم شد که شما هم اجازت هم داشته بودید برای گذراندن تظاهرات، یگان خیلی مانع هم نبوده است و در برابر این خود سفارت هم برآمده قبول کرده است. دوستان عزیز، تماشاگران محترم، نگاه میکنید که در یک کشور دموکراتیک تظاهرات من نیست. تظاهرات مردم میتونن برایند در پیش یک سفارت دیگر کشور تظاهرات کنند یا در پیش حکومت خودشان تظاهرات کنند و فکر و نظرشان را رسانند و اون نماینده سفارت هم میبرد، مکتوب رو میگیرد و چی میگه اون مسئولیت خودش رو ادا میکنه. حالا تصور کنید که حالا در دوشنبه شما میتونید برای یک تظاهرات کنید، فرضاً برای طلب بخت برای خودتون، برای یک نفر دیگر نه، برای خودتون یک طلب بخت کنید پیش فرضاً برای پیش حکومت شهر دوشنبه یا که پیش حکومت شهر خوجند فرضاً یا خرقان تپه بسیار بختر خلاص یا دیگر یا اینکه میشد پیش شبکه برق تاجیک برآمده گوید که با ما برق قطعه. یک تظاهرات کوتاه برای منفعت خودتان. آیا این در تاجیکستان ممکن است یا نیست؟ البته که این چیز ممکن نیست. برای چی؟ چون اجازت نمیدن و پیامدها خیلی مضمون داشتنش ممکن، اما این حق حقوق هر یک شهروند است. این را ببینید که حتی که آمدند و یک در روسیه یک تاجیکا را زدند و کشتند و گوشش رو بریدند، بنیش رو بریدند، کسی نبرآمد پیش سفارت روسیه یک تظاهرات کنند، کسی نبرآمد. حالا افرادی که در تاجیکستان هستن، بعضی هستن میگن که مخالفان چرا نمیبراین تظاهرات نکردن. دوست عزیز، تو برای من نه، برای خودت، برای پیش سفارت روسیه، برای گویی تظاهرات کن. برای چی تو یک تاجیک رو گوشش رو میبری؟ بگذار او همین جنایتکار است، جنایتکار رو سود معین میکند با قانون جزا میده، نه اینکه تو روی گوشش رو بری، مقامات تو رو باید گوشش رو برد. مرحمت برای پیش سفارت روسیه تظاهرات رو کنید. من میگم که آفرین. همین خیر. بعد دوستان که مسئولان تکنیکی اگر نفر دیگر در استودیو باشد وارد کنید، ما همیشه خصوصا میشیم از دیدن آنها. خوش موضوع را دوام میتیم برادران. این را ببینید. حالا آمدن رحمان به ایتالیا را از نقطه نظر برادر الهامجو شنیدیم. از دیگر طرف تنها کشوری که در تاجیکستان در همین ساختمان عصر راغون سهمگذار است و در آنجا کار میکند ایتالیا است. کشور ایتالیا است که در آنجا مثال شرکت های ایتالیایی کار میکنند و سهم خود را میگذارند و من باور دارم که یکی از سفرهای امام رحمان به ایتالیا مخصوص برای همین چیز بود تا در کار راغون سرمایه گذاری کرده شود. و این نتیجه آن است که دوستان نشان دهنده آن است که در این طول سالها هیچ نفر، هیچ کشوری از کشورهای اروپایی یا مبلغ گذاران کلان جهانی آماده نشدند که به راغون سرمایه گذاری کنند. حتی همین کشور چین هم در سمرقند راهبر چین وقتی که در باخوریش با کشورهای آسیای مرکزی هوسمندی خودش را از ساختمان راغون اعلان کرده بود، اما دیده میشد که آنها هم آماده نیستن مبلغ گذاری کنند. روسیه که میخواد در آسیای مرکزی پای قدمش را جایش را کسی دیگر نگیرد، نه اتحاد اروپا گیرد نه چین گیرد، و هم میخواهد. اما همه میداند که وقتی که در تاجیکستان با یک کار سرمایه گذاری می شود، آن سرمایه با همین نقطه به نقطه صرف نمی شود. این را همه خوب میدونند که فساد در تاجیکستان حکمران است و تمام مبلغ گذاری که از جانب دیگر سرمایه گذاران می شود، آن مبلغ ها به فساد تبدیل می شوند. خوش دوستان عزیز، این است. حالا برادر ما محمد رجب هم حاضر همین جا وارد شدن و استودیو. این دوست ما
نماینده پیمان و یکی از فعالان خیلی خیلی چی میگوییم جانبرکف پیمان ملی ترکستان هستند برادر ما. اینها در لهستان قرار دارند و اگر خطا نکنم تشکیلاتچی پیکت یعنی تظاهرات در ورشاو نیست شما بودید. محمد رجب خوش آمدید. سلام و درود سلیم و برادر عزیز ما ایلان جان و بینندگان عزیزی که در این لحظه ما را در این پخش مستقیم میبینند یا که کسان میبینند. صدای ما هست برادر؟ بله بله صداتون هست، از خیلی خوب شنیده میشه. کمتر بلندتر کردید با خوبتر. دقیقاً همون زمانی که در لحظه های اخیرم اعلان شد یا که تشخیص شد که رحمانوف به ایتالیا سفر میکند و ما خیلی حرکت کردیم، کوشش کردیم که یک میتینگ اعتراضی، یک پیکت اعتراضی در ریم تشکیل کنیم، ولی متاسفانه این اجازت نشد و ما دفترهای آلمان، نمایندگی پیمان در آلمان، نمایندگی پیمان در لیتوا و نمایندگی پیمان در لهستان، اگرچند که در آخرین لحظه ها هم بود، کوشش کردیم، حرکت کردیم اجازت بگیریم و تعداد کمی هم باشد و یک میتینگ اعتراضی، یک پیکت اعتراضی برپا کنیم و الحمدلله که توانستیم. در زمانی که مردم از لایک ماندن میترسند که نوارهای ما را تماشا کردن، نوارهای ما مخالفین را دیدن و تماشا کردن میترسند، البته این یک قهرمانی هست که در این کشورهای اروپا در زمان آستانه سفر رحمان یک دیکتاتور، یک پرزیدنت دیکتاتور خیلی قهرمانی هست و مسلم بود که ما هم همه خیلی پیشگویی هایی داشتیم که حتما چه اتفاقایی می افتاد در ایتالیا در ریم که رسانه ها آزادی و دیگر رسانه ها نوشتند که اعضایان گروه 24 را بازداشت کردن در ایتالیا و پس آن آزاد کردن. البته این باری اول نیست و فکر میکنم باری آخر هم نیست که یک چنین پذیرایی از یک دیکتاتوری که زندانیش پری زندانی هستند، پری بلاگرها و ژورنالیست‌ها و روحانی‌ها و سیاستمداران هستند و یعنی گفته میتوانیم که دستش از نوگی پایش تا نوگی سرش آلوده خون هست، دستش آلوده خون است و او را در یک کشورهای دموکراتی حقوق بنیاد پذیرایی کردن. البته این کار اشتباه بود، یک کار خطا بود. ما تمام حرکت، تمام کوشش ما میکنیم که این اشتباه در آینده رخ ندهد و اینچنین ما حتما برای این عملیات ها یا که برای این فعالیت ها در آینده جامع کردن این پیکت ها، میتینگ ها یا که مثلا کارهای رسانه‌ای، کارهای جلسه ها و دیگر چیزها حتما پرزور خواهیم کرد کار و فعالیت ها رو که این اروپایی ها، امریکایی ها بدانند که پذیرایی از رحمان پذیرایی از لوکاشنکو هست، پذیرایی از رحمان پذیرایی از پوتین هست و ما در بیانیه ها و مکتوب های اعتراضی هم رساندیم با کنسول ها و سفارت های بگیریم که کشورهایی که مقیم هستیم رساندیم که چگونه می شود که در مثلا در قبال پوتین و لوکاشنکو بعضی سانکسیه ها یا که بعضی تحریمات های جاری میکنید ولی که رحمان رو در مهد دموکراتیا، مهد آزادی حقوق بیان، حقوق انسان قبول میکنید و اینچنین این نامه ها، این بیانیه ها، این نامه های اعتراضی رو ما با کارمندان سفارت مثلا ایتالیا در لهستان، سفارت ایتالیا در لیتوا، در آلمان رسانیدیم یا که کنسولگری هاشون یا نمایندگی هاشون رسانیدیم. اینچنین از یک جهت مثلا این سفر رحمانوف
و اروپا یک چی بود، یک امتحان هم برای مخالفین، هم برای اروپایی ها، هم برای دیگر قشرهای جامعه ملت بود که دیکتاتوری که مثلا ده ها خدمتکار و ده ها غلام و ده ها پروپاگاندیست دارد، ولیکن در این اروپا یک رئیس، یک رئیس، یک انسان عادی در کرسی های عادی میشیند. مثلا یک واخوری های عادی که برای ژورنالیست ها، برای بلاگر ها، برای مثلا یک انسان های عادی در نظر گرفته شده است. و این کبر و غرور و فخر فروشی و کبر فروشی است. این در تاجیکستان است. این قهر و ناز رحمانوف و کماندش در بالای تاجیکستان است، بالای ملت است، بالای مردم است. این تجربه اخیر نشان داد که واقعا این چیزا کم کم شکسته می شود. کم کم ما مخالفین داریم قالب شکنی میکنیم که قالب ترسی که در دل مردم تاجیکستان جو گرفته است. و از یک جهت بگیریم که مردم تاجیکستان هم حق دارند که بگیریم که وقتی که خودشون در گروگان هستند، پدر و مادرشون در گروگان هستند، مثلا برادر زندانی دارد، برادرش در ارتش است، برادرش در روسیه هست، یعنی این واقعه ها، این قضیه هایی که پای در پای برنامه ریزی شده بر سر ملت، بر بالای ملت، واقعا من فکر میکنم که ملت تحمل این چیز رو ندارد. حتما در یک جا نه در یک جا ترکیش می شود. و مانند مثلا پیوستن بلندترین افسر تاجیکستان گلمراد حلیم به صفی مثلا تندروا، یا که زیاد ما قصه ها ما چیزی داریم که یا که همین حادثه مثلا کراکوس سیتی در مسکو، یا که حادثه دنقره، که اکثریت بر این باور دارند که مثلا دستی مقامات قدرتی امنیت داخل زیاد دیده می شود، در روز است در اینجا. لیکن حتما این مردم اگر به آرام و آسوده بگذاری، حتما که ترکیش ها زیاد می شود، واکنش ها زیاد می شود. میگویند که شورش ها انقلاب ها را به بار می آورد، یا که فشارها شورش ها را به بار می آورد. وقتی ببینید یک زمانهای در یاد دارم، من مثلا بچه میده بودیم به همین شهرهای ازبکستان سفر میکردیم، هم شهرهایی که در گرانیسته با ما نزدیک هستن سفر میکردیم. مردم مثلا مسجدها خالی بود، مسجدها اکثر کلان سالا نماز میخوندن، 60 ساله و 70 ساله و 80 ساله ها. و من برای یک بچه جوانی، بچه خردسال مکتب خوان در سر تاقی در مسجد میدیدم، مثلا شهروندای ازبکستانی حیران میموندن که تو کی نماز خوان شدی، تو در خانه‌تون هم نماز میخونی؟ یعنی اینقدر در زمان کریموف یک فضای خفقانی، یک فضای تهدید فشار بود که مردم عموما قشر جوان، قشر همین مکتب خوان، قشر مثلا عموما همین زنها مثلا همین در مسجد، در مکاتب مدارس اسلامی دیده نمیشد. ولیکن ببینید به یک تغییراتی که در داخل همین مثلا همین رژیم یا که همین حکومت شد، خیلی بهبودی ها و خیلی آزادی های دینی، آزادی های عقیدوی داده شد. و ما امیدوار هستیم این کار و فعالیت هایی که انجام میدهیم با باوری، با ایمان، با یک دلپوری انجام میدیم که حتما روزی از روزها نتیجه میدهد. مردم میفهمند، مردم عقلشان به سرشان میآید، مردم ملت این رژیم به دست خودش نابود میکنند، به دست خودش سرنگون میکنند. و در داخل بعضی ترکش های، بعضی انقلاب های، بعضی میتینگ های سر میزند که این رژیم رو با اهل و عیله و با تمام جنایتکارانش بازداشت کرده با محاکمه در نزد ملت جواب میده. حالا بفرمایید برادر. حالا برادر محمد رجب حرفایی گفتید که از صمیمیتتان مثال واقعا نشانی صمیمیتتان بود. درست است که هر یک فشار در باز عکس العمل هم دارد. وقتی که یک مقامات، یک حکومت بالای مردم فشار میارد و این عکس العمل هم میکند و نگاه کنید که با همه آن زور و زورآوری، آن تهدیدهایی که بالای مخالفان و خانواده مخالفان در تاجیکستان شده گذشت، اما شکر خدا که
تمام مخالفات در یک خاموشی قرار نگرفتن، برعکس در میدان برآمدن. یکی از همون از مثال شما یک الهام جان. حالا میخواستم درباره همین تظاهرات گپ زنید که آیا یگان مانع بود، فقط کوتاه‌تر برادر عزیز، آیا یگان مانع بود که در همون ورشاو پیش راه ممانعتش، پیش راه تظاهراتش ما گرفته شود، فرضاً از جانب مقامات، از جانب پلیس یا یگان خیلی دیگر؟ مرحبا. بله، سوال خیلی، ما راستی گپ همین نکته ذکر میکنم، گفتم فراموش کردم، خاطررسان کردید، تشکر زیاد برادر سلیم جان. ما طبق قانونایی که در این کشور در همین لهستان ما بود باش داریم، برای از 10 نفر بالا باید که حداقل یک هفته یعنی 6 روز در پیشتر درخواست دید. و ما متاسفانه خیلی دیر هم تحقیق کردیم که واقعا رحمانوف و اروپا سفر میکنند و روز دوشنبه ما درخواست روان کردیم و بگیریم که شهرداری و پلیس اینجا. روز چهارشنبه جواب اومد و او هم خیلی در حد محدود، تا 10 کس برای ما اجازه دادن که ما 7 نفر بودیم. یعنی گفتم اساسا همون قانون، یعنی طبق همون قانون عمل کردیم و درخواست رو در آخرین لحظه روان کردیم که تا 10 نفر، تا مثلا ما 7-8 نفر بودیم. اصلا برای تو 1-2 تا 3 نفر اجازه لازم نبوده است، ولیکن از 3 نفر تا 10 نفر باید که 2 روز حداقل اجازه نامه روان کنید یا که مکتوب درخواست روان کنید و از 10 نفر بالای باید که 6 روز 7 روز یعنی یک هفته پیشتر باید درخواست کنید. یعنی یگان خیلی یگان گونه بازداشت یا که برخورد تند یا که واقعا مناسبت پلیس، مناسبت همین نفرایی که خیلی بگیریم که چی کردن، مناسبت خوب کردن و پرسیدن که از ما چی برنامه دارید. گفتیم برنامه ما همین است، مثلا یک پیکتی اعتراضی میگذارانیم، این پلاکت های ما هست یا که این مثلا مکتوب اعتراضی ما هست به دست کنسول و کارمندای سفارت، کارمندای کنسول میرسونیم و اونا در این کار برای ما کمک کردن. فقط یک هماهنگی بین پلیس و بین شهرداری که بود، به همین خاطر ما ساعت 10 تا 12 نوشتیم، از ساعت 12 سر شد تا 1 دوام کردیم. در خاطر دارم همون زمان وقتی که روزی باید که شما تظاهرات برگزار می‌کردید، تلفن همتون خاموش بود و کدام خبر داد که تمام بچه‌های ورشاو را پلیس برداشت. نه البته این چیزا ما همچون اشتراکچی، همچون بگیریم که تشکیلاتچی این چی رد میکنم. اون سحر یک کمی هوا خنک بود و ما تا اون میدانی بگیریم که همون نزد سفارت ایتالیا رفتن، چند اداره ها و چی ها رفتیم برای همین اجازت گیری بود، برای همین چیز انیق کردن، چون که جواب نامده بود و ما بگیریم که یک نمود وادار کردیم که همونا پلیس و شهرداری هماهنگی کنند و چی میگه رشینی برورن، یعنی چی کنند باید نتیجه باید خلاصه بیایم. بله شاید که اگر ما روزی چهارشنبه خود ما یعنی حضوری یا که فیزیکی رفته پلیس در جریان نمیگذاشتیم یا که مثلا شهرداری در جریان نمیگذاشتیم، شاید که باز 4 روز دیگه دوام میکرد طبق قانونایی که در همین لهستان هست. یعنی حداقل 6 روز 7 روز باید جواب میومد و ما رفتیم. اونا برنامه ما شناس شدن، فهمیدن، گفتن که واقعا اگر همین باشد حتی مثلا همون چی برنامه دارید، این همین که برنامه داریم، چند نفرید، این همین نفرها دیگه. من فکر میکنم در همون حالتی که اجازه دادن اگر 10 نفر 15 نفر هم میبودیم اجازه میدادن، چون که الکی شناختن، فهمیدن، مثلا هماهنگی شد بین پلیس و شهر. اومد باشه. حالا اکای الهام جان، شما در همین جا هستید، بودنگیتون خیلی خوب شد. من یک سوال داشتم در ذهنم، این سوالم از تماشاگران آمده دیگه، از همین شهروندان تاجیکستان. نوشتن که این همه تظاهرات ها آیا یگان فایده دارد یا نه؟ چرا مثال ما فقط این مخالفان کارشان فقط تظاهرات کردن هست، نامه نوشتن هست، اما در سوال پیدا میشد که آیا اینها یگان خیلی رزولتات میتین یا نه؟ صداتان نیست که؟ سوال خوب است، زیرا که مردم ما
یک وقتی که سیاست رحمانов همین گونه است و یک نفر 32 سال اینجانی مثلا حکومت رو در دست دارد، مردم هرچی خشن‌تر میشود، کارهای خشن‌تر رو دوست می‌دارد. اگر شما رحمانov رو حقارت کنیم در همین برنامه‌اش ما رحمانov یک حقارت‌های آبدار کنیم، و همین برنامه‌اش ما به خطا خاموشی هم زیاد میشد، اون طرفدار هم زیاد میشد، یعنی که مثلا خوش قبول میکند برنامه. یک برنامه بهترین بود، اون درباره بیانیه ما، درباره اظهارات ما، درباره مثلا وعده سفارتخانه های ایتالیا به ما، اونا براش اینقدر معقول نیست. همین چی آبدار معقول است، همین حرف آبدار رحمانov که حقارت میکنید آبدار است، چون که مردم همین خیلی خشن‌تر شده است. وقتی که رحمانov 32 سال از همین تولد شدید که رحمانov میبینید خشن‌تر میشود. مردم فقط دیده است رحمانov دیده است، او میگه این کای آدم میبرود، او شما چیکار میکنید 32 سال است همین مثلا مردک ما رو مثلا اداره دارد، او یک کار کنید شما. اون مردم از ما طلبات، یعنی که مردم از ما طلبی چی دارد بالاتر از این موقع ما از این چیزا دارد و فکر میکند که ما باید خشن‌تر باید باشیم، رادیکال‌تر باشیم. اما سیاست امروز ما سیاست خیلی خوب است، چون که ما واقعا این پیکت ها شاید امروز نتیجه ندهد ولی حتما پگاه نتیجه خودش را میدهد. حتما امروز ایتالیا اشتباه خودش را میفهمد، حتما میفهمد که رحمانov دروغ گفته است. رحمانov حتی ببینید سازشنامه‌ای که همین سازشنامه چی برای امنیت و مبارزه با تروریسم اکستریم بسته است. میبخشید من حاضر چیما امرا کنم دستم میگیرم که این زله داشت نمورد، تلفن ما امروز کمتر شد. خیلی گپ میزنم. ببینید که ما چیکار کردیم. ما دروغ رحمانov رو میگوییم، ما دیکتاتور بودن رحمانov رو، ظالم بودن رحمانov رو، قاتل بودن رحمانov رو، پر از شهروندان آزاد، شهروندان یعنی سیاستمدارای تاجیکستان، تاجران تاجیک، یعنی بلاگران و ژورنالیستان و اینتلیجنسی زیای تاجیک که امروز در حبسخانه های یا محبوسخانه های رحمانov است، این را ما امروز به ایتالیا فهماندیم. امروز اینا قانع شد که واقعا دیدن که امروز مثلا واقعا این اشتباه بوده است که یک رحمانov که بهتر از لوکاشنکو است و بهتر از پوتین است این را قبول کردند. و ببینید همین سازشنامه که رحمانov با ایتالیا بسته است، سازشنامه بر ضد مبارزه بر ضد اکستریمیسم و تروریسم به خاطر امنیت مثلا این دو کشورها. واقعا همین عامل تروریسم اکستریمیسم کی است؟ ما فهمیدیم که همین رحمانov است. شما با یک نفر امضای سازشنامه میبندید، با یک نفر دست دادید که خودش عامل افراطگرایی و تروریسم است. ما این را به سفارتخانه گفتیم، امروز ما در بیانیه اظهارات پیمان ملی تاجیکستان این را گفتیم، ما در همه بحث ها، در همه مناظره ها، در همه کنفرانس های بین المللی این حرفا را میگوییم که امروز به گوش ایتالیا رسید. نه تنها ایتالیا، حتی به دیگر کشورهای اتحادیه اروپا ما این حرفا را میگوییم. و ببینید که امروز رحمانov در واتیکان هم یک گپ دروغ گفت که گویا که با پاپ فرانسیس گفت که در تاجیکستان تمام شرایط برای ادیان ها و دین ها فراهم است و همه آزادی ها هست. این دروغ است. امروز 10 سال می شود که سازمان های بین الملل، خود دپارتمنت دولتی امریکا که همیشه ادیان ها و دین ها رو در تمام دنیا مانیتورینگ میکنند و گزارش می نویسند، 10 سال این جانب از سرکوبی دینداران از تاجیکستان حرف میزند. مثلا حتی همین شاهدان یهوه که اون دین پروسلاوی است و دین مثلا کاتولیک است در تاجیکستان جای ندارد، آنها را هم حبس کردند در زندان های تاجیکستان. چند نفر آنها زندان هستند. اگر این ادیان و دین ها آزاد می بود چرا آنها را مثلا حبس میکنند؟ چرا مسلمان ها را حبس میکنند؟ چرا امام خطیبان را حبس میکنند؟ چرا روحانیان را حبس میکنند؟ این یگان آزادی نیست. این دروغ است که ما این دروغ آنها را به کشور حکومت ایتالیا به واتیکان نیست این حرفا رو انشالله در آینده ها میرسونیم که رحمانov یک دروغگو است، یک دیکتاتور. همه پرینسیپ های ارزش های دولت داری و ملیگرایی و نمیدونم حکومت داری رو پایمال میکند. ما درباره این حرف میزنیم. برای مردم این آینده تاثیر دارد که انشالله تاثیر و فایده اون رو مردم تاجیک و ملت تاجیک خواهد دید. اما خیلی که در اول صحبت هم گفتم، مردم و ملت تاجیک از ما کارهای خشن‌تر و سخت‌تر، اگر بگویم ملایم‌تر کرده بگویم سخت‌تر رو انتظار است. و مثل همینه که اگر امروز رحمانov با تخم در ایتالیا زده میشد، واقعا برای
داخل تاجیکستان پسندتر از این گردهمایی پیکت ها بود که ما واقعا به این کار دست نزدیم در برلین هم و در ایتالیا هم این کارو نکردیم و نرفتیم هم، ولی برای مردم واقعا همین کارهای خشنتر و رادیکالتر مقبولتر است، چون رحمانوف به همین راه مردم رو برده است. بله درست است. تماشاگران محترم، حالا این هر دو مهمان ما میگویند که اگر ما سخت گپ زنیم بعد شما لایک میمونید. من میخوام که همین شما تا حاضر سخت گپ نزدن پیشتر لایک خود رو بذارید دوستان. حاضر برادر محمد رجب، سوال من به شما برادران، حالا اینو ببینید، به ایتالیا آمد رحمان، درست میفهمیم که اینجا یک مثال کارهای سیاسی است و دیگر است، اما رفت پیش پاپی روم، راهبر کاتولیکای اروپا جهان، راهبر کاتولیکای اروپا جهان رفت و من نمیفهمم اینجا اون که در مسائل سیاسی با اون مرد خاص زده نمیشه. اساسا اینجا در گفتگوی مثال میشود در موضوع گومانیتری حرف زد و اینو من یک سوال من به شما چنین است، به نظر شما با پاپ روم رحمانوف درباره چی صحبت کرد؟ ما عکس ها رو دیدیم که هر دو بحث دارن، ترجمان نیست، شاید هر دوشون رحمانوف زبان لاتینی رمضان، اینا من نمیدونم راست دیگه زبان اشاره دیگه میزنن، نه شاید با اشاره گپ زدن دو نفر، اینش که با خودشون معلوم است، در عکس ها دیده میشه که ترجمان نبود بینشون. حالا نظرش ما هر دو نفر درست است که مثال ما حرمت و عزت، ما همچون یک مسلمان احترام و حرمت مثال دیگر ادیان ها پیش ما قائل هستیم و حالا من میخواستم همین رو فهمم که آنها درباره چی صحبت کرده باشن به نظر شما. به نظر من کوتاه همین که برادر سلیم جان که به هر حال که مردم اروپا مردم دیندار هستند، یعنی مسیحی هستند و او رهبر کاتولیک، رهبر مثلا همین پاپ روم یعنی رهبر دینی همین مردم حساب می‌یابد، اگر چند که کلی مردم نباشد اینا با چند فرقه و چند رویه و چند چی دارن، ولیکن یک بخش بزرگی همین مردم اروپایی رهبر دینیشون هست و من فکر میکنم باور دارم که رحمانوف با او درباره دینداری یا که اکستریمیسم همه آدم یک نفر دینی نفر دینیشون رو متقاعد میکند که مثلا مسلمان ها یا که از جمله مردم تاجیک، ملت تاجیک تروریست هستند، اکستریمیست هستند، فلان و فلان هستند. وقتی اگر او را یک رهبر اول دینی این مثلا اروپا رو که قانعمند کرده توانست، دیگه میشد با آسانی مثلا فرانسه یا که ایتالیا یا که بعضی منافعی که دارن اونا را از طریق همین پاپ روم یا که از طریق همین راهبر دینی همین مردم متقاعد کند که مثلا این تصمیم بگیرد یا اون تصمیم بگیرد. و چیزی که برادر الهام جان ذکر کردن واقعا آن سخنایی که رحمانوف در اینجا نشاندهی دارد، میگوید که مثلا دین ها آزاد است یا که مثلا دینداران آزاد هستند، از طرف دیگر ما مخالفین یا که مردم زندانی، مردم ملت تاجیک یک دلیل آشکار و روشن هستند که در تاجیکستان هیچ وقت دین آزاد نبود، اگرچه که در زمان جنگ و بعد از جنگ یک کمی آزادی های نسبی، آزادی های چی بود برای دینداران، برای چیا، ولیکن طول این 30 سال الکی نه آزادی بیان هست، نه آزادی ادیان هست، نه آزادی عقیده، نه آزادی یگان قشر جامعه‌ای که کمی اعضا دارد، طرفدار دارد، فعال هست، اینها هیچ وقت آزاد نیستند. همین اکثر آنها، من نمیگم کلی آنها، مثلا دینداران، روحانیان، اکثریتشان زیر موسیقی رژیم میرقصند، با همین هوا و هوس رژیم فتوا میدهند، با همین هوا و هوس رژیم مردم دعوت میکنند، و جایی که مثلا یک روحانی آزاد مثلا سرچشمه های اسلامی، سرچشمه های همه دین ها میگوید که یک مظلوم کمک کن، در برای مظلوم ایستاد شو، نه اینکه یک مظلوم وقتی که افتاده شد بیا اینا نصیحت کنی، دعوت کنی که تو صبر کن، تو این کن، و هیچ وقت این چیزا یگان دین ها
نه دینهای زمینی نه دینهای آسمانی امر نمیکند که تو یک مظلومه مثلا چی کن، دعوت کن یا نصیحت کن. البته اگر در عموم بگیریم همه به دعوت و نصیحت احتیاج دارد، هم ظالم هم مظلوم، ولیکن ظالم گذاشته، ظالم ترک کرده، از نام ظالم میبیم یک مظلوم تهدید میکنیم، دعوت میکنیم. یعنی یک مردم ملت نمیدوند که همین ملاها، همین دینداران، همین علما، بنام دعوتگرا، بنام روحانی‌ها، بنام شاعرها و پروفسورها و اکادمیکا، اینا واقعا نماینده های رژیم هستند یا که ملا هستند یا کارمند امنیت و داخله هست یا کارمند فرهنگ هست یا کارمند وزارت کارهای داخلی و خارجی هست. باور کنید بین همین موضوع ها، بین همین وظیفه ها، مسئولیت ها یک آمیختگی شدید در انسان یعنی فکر میکند، انسان یعنی مشاهده میکند که یک ملا در بالای منبر گام میزند، مثل رحمانوف خودش یک در اول قاضی میگیرد، با مفتی میگیرد، با سود، با پروکرور، با امنیت و داخله، با شاعر میگیرد. و این چیز نمیشه که هر کس باید که در مثلا وظیفه خودش، در مسئولیت خودش با عرض ادب احترام و احترام مردم باید که پیش رود. و باز برمیگردیم به سوال شما برادر سلیم جان که من باور کامل دارم برای یک بعضی ترکت هایی که مثلا در فرانسه شد یا که در این نو در قبلا در ایران و ترکیه شده بود، حالا در مثلا مسکو، شاید که من فکر میکنم بسیارتر در همین باره، در همین قضیه یعنی اختلاف دین ها، اختلاف عقیده و مذهب ها صحبت میکند و این رهبر دینی ملت یا که مردم های اروپایی رو قانعمند میکند و از طریق همین نفر، نفر اول، دیگر رهبران دینی، رهبران سیاسی، رهبران دیگر اقتصادی و اجتماعی اروپایی ها رو قانعمند میکند که مثلا دین اسلامی یا دین تندروان هست یا که مثلا مسلمان ها تروریست اکستریمیست هستند یا که مثلا شما، من با باوری کامل گفتم میتونم که حتما که وقتی ایتالیا آمد یا که فرانسه آمد حتما که درباره ما مخالفان صحبت میکنن، رد و بدل میکنن و همین بندهای شرطنامه هایی که امضا شده است بین تاجیکستان و ایتالیا یا که رژیم تاجیکستان و ایتالیا حتما که یعنی به بهانه تروریسم، به بهانه اکستریمیسم استرداد کردن همین مخالفان آزاد، مخالفان حقگو، همین سیاستمداران و بلاگرها و روحانیانی که در اروپا پناهنده شدن، من باوری دارم که و بعید نمیدونم که یک جزئی گفت و شنیدهاشون، یک جزئی ملاقاتهاشون همین چیز ذکر شده باشد. یعنی رحمانوف در این ملاقات ها یعنی رحمانوف در این ملاقات ها در همه حال میخواهد و منفعت خودش استفاده برد و ضد مخالفان کار کرده باشد. ما هم در همین باور هستیم، بر همین عقیده هستیم که رحمانوف بیهوده و در کارهای داخلش رو با همراهش نآورد، یعنی میخواهد به مخالفان ضربه زند، ضرر رساند. از اینجا معلوم میشد که اگر وقتی که رحمانوف میخواهد به مخالفان ضرر رساند، ضربه زند، پس معلوم میشد که مخالفان کار کرده ایستادن و رحمانوف از اونها ترس دارد، هراس دارد، بیم دارد. خب اگر کسی از نماینده های آلمان وارد استودیو شده باشن، خواهش میکنم وارد کنید، وگرنه ساعت ما هم و وقت ما هم به آخر رسیده ایستاده است. از برادر محمد رجب برای قبول کردن دعوت ما خیلی میناداری میکنم و از نام خودم و دیگر دوستان به همه آن افرادی که در تظاهراتی که در ورشو شما برگزار کردن اشتراک کردن صمیمانه میناداری میکنیم، چون که شما نه تنها صدای خود بلکه صدای تمام مردم اذیت کشیده و مظلوم تاجیکستان را به گوش یکی از کشورهای اروپایی رساندید. سلامت باشید برادر عزیزم. رحمت کنم. تشکر به شما و بینندگانتان و مهمانان عزیز. تشکر، ان شاء الله در خدمت هستیم. گرم نیست برادر عزیزم، من به صمیمیت شما عموما شک ندارم، واقعا میگم. سلامت باشید.
دوستان و برادران عزیز تماشابینان محترم، برنامه امروزی ما بود همین، یعنی که سفر رحمان با کدام مقصد به ایتالیا به اروپا آمده بود و مخالفان یا علاوه خصوص پیمان ملی توسعه چیکار کردن. در حاضر گفتنی هستم. آبونه شدن به این کانال را و شرح و نظرهای خود را نوشتن را فراموش نکنید. این یعنی نشانی اگر وقتی شما لایک میگذارید و شیر میگذارید برای ما نشان آن است که شما ما رو مثال تماشا میکنید، قبول دارید و بعضی درخواست‌های شما و حرف‌های شما، تنقیدهای شما رو ما میخوانیم، قبول میکنیم. اگر در جای ما باید که اصلاح شویم قبول میکنیم، اصلاح میکنیم و در جای پیشنهاد داشته باشید ما پیشنهادهای شما رو البته به نوبت خواهیم گرفت. دوستان عزیزم، این بود برنامه امروزی ما. امیدوارم و کمی باشد هم مقصد اساسی رو به سمع شما عزیزان رسانده باشیم. باقی خداوند نگهبان هر یک از شما باد. متاسفانه برادران از آلمان وارد شده نتونستم و دیگر دوستان را هم تکلیف کرده بودیم. اول حال آنها در خود آلمان چاره‌بینی یک سیاسی دیگر دارند، فرهنگی، چاره‌بینی سیاسی فرهنگی میتوان گفت، یک کنفرانس دیگر دارند و مؤسسان یعنی تظاهراتی که در آلمان در دورتموند تشکیل کرده شد در آنجا حضور دارند و امیدوارم در برنامه‌های آینده آنها را نیز دعوت میکنیم و حرف آنها را نیز خواهیم شنید. تا هفته آینده، تا روز شنبه آینده، خداوند نگهبان همتان باشد و به خاندان شما فیض و برکت تمنا داریم. در پناه خدا باشید.